تو جای مجلل برای ما فرق نمیکنه، چون که عقیده ما با تربیه اسلامی هستن و اسلامی هیچ چیز را نمیخواد که ما جای مجلل باشیم. او خود در قرآن هستن و جایی که اصلی است و دنیای فانی است، اونجا ما جای اصلی داریم. اینجا جای بقا و اصلی ما نمیتونیم داریم. تو یک مسئله هستن که کسی که خانه میسازن پول شخصیش باشن که هر رقم مجلل باشن که برای ما مشکل نیستن، برای هیچ کس مشکل نیستن. ما چی کار داریم که اگر از طلا هم جور بکنن برای ما مشکل نیستن. و کسی که اگر به این نیت باشن که ما می رقم پول ملت غصب میکنیم، زمین مردم بیچاره را غصب کرده ساختمان پارتمان جور میکنیم و مبارزه ما به خاطر همین هستن که اینا را جلوش بگیریم. این همین جاره یک نامه به شما میگم که جنرال صاحب دوستم اینجا بودن، شاید احتمال داشتن که یک هفته یک ماه هم کسی ملاقات کرده نمیتوانستن. ولی ما اینجا هستیم و هر کس میتونن، شما هم میتونن، غریبان میتونن، مسکینان میتونن و گشت چیزش هم میتونن، شب هم باشن برای ما زنگ میزنن که